چقدر دلم میخواست عزیزم. میرم برش. چی درش دارید؟ خدای من، خدای من، واقعی مال آقاست. خدای من، خدایا، خدایا، خدایا چیکار کنی بدون آقا؟ آقا مثل پدر بزرگم میمونه که در جنگ ایران و عراق به شهادت رسیدم. ما بی پدر شدیم واقعا. کشور ما بی پدر شد. احتمال اینکه قسمت بشه 22 ماه رمضان بریم دیدارشون زیاد بود، اما خب بیاوت میخواست نشد. برامون دعا کنن، برای ایران دعا کنن، برای مردم دعا کنن، برای زهره آقا دعا کنن. تا آخرین قطره خونم پای این نظام و پای این راهی که شما پیش گرفتین در پیش داریم میمونه. همونطوری که آقای حاج آقا سلیمانی گفتن ما ملت شهادتیم، از هیچی نمیترسیم، نه از آمریکا نه از اسرائیل. امروز خیلی خیلی حق و باطل از هم تفکیک شده که بدونید حق کدوم ور، باطل کدوم وره و سمت حق تاریخ بایستید. تاریخ از شما انتظار داره که توی این بره سمت حق باشید، سمت امام حسین باشید، نه سمت یزید.